درود بچه ها. تو کانال نابالیسم مدرن، عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دون خوان در یک چارچوب فنی معرفتی مورد بررسی قرار میدیم. تو این ویدیو قرار هستش که یه درآمد اجمالی داشته باشیم بر نشانه های روح. اینکه چی هست و داستان چه شکلیه. در مورد نشانه های روح یا manifestations of the spirit یا حالا indications, omens، انواع و اقسام اینها رو به کار بردم. حالا تو ترجمه های فارسی هم که الا ماشاءالله گفتم مظاهر روح، نمیدونم تقوالباب روح، انواع و اقسام اینها رو آوردن. اگرم دقت کنید دون خوان خیلی واردش نشده، ولی خب در قالب یه سری داستان‌های بیشتر اومدم براتون پرداختم بهش. بحث خیلی تخصصیه که ما هم خیلی زیاد در موردش نمیدونیم. چون واقعا نشانه ها پیچیده‌اند. بیشتر اوقات به خصوص در عصر حاضر نشانه ها واقعا پیچیده‌اند. به همین ترتیب ما هم که خب خیلی تخصص نداریم، فقط میتونیم یه سری اشاراتی داشته باشیم دیگه. بهتون بگیم که اصلا کلاً چیه ماجرا. اگر نه نسبت به اون موقعیت تونالی که شما دارید، موضعی که پیوندگاه شما درش قرار داره، نشانه‌های روح به طرق مختلف بر شما آشکار میشه و تفسیر و تبیینش یکی از سخت‌ترین کارها، دشوارترین اموری هستش که سالک باهاشون سر و کار داره. بنابراین ما میتونیم فقط یه سری اشاراتی داشته باشیم و ما خورده نگیرید و این مطالب هم جنبنده همون کتب آرماندو تولس و یه بحثایی از آموزه‌های دون خوان و اینجور چیزا هستش. اما نشانه‌های روح همونطور که دون ملچور میگه در پرواز یک مگس، یک زمان رند، سر پیش یک جاده و هر چیزی ممکنه نهفته باشه و بروز کنه. تکنیک دریافت نشانه‌های روح هوشیار بودنه. مثلا همون قضیه هوشیاری ما که گفتیم یکی از خواص مسیر هوشه، در واقع یه جورایی ما رو مرتبط با روح نگه می‌داره دیگه. یعنی چی؟ یعنی شما اگر خودت رو هوشیار نگه داری، دائما حواست به نشانه‌های روح باشه، خب یعنی هوشیاری دیگه، از جهان ذهن فاصله میگیری. یعنی هوشیاری خودت رو حفظ می‌کنی. می‌بینی این هم نوعی تمرینه. یعنی از انواع و اقسام این بهانه‌ها میشه استفاده کرد تا بقای در مسیر هوش رو ما بتونیم به نوعی، به وسیله‌ای، به ابزاری تضمین کنیم. بنابراین نشانه‌ها در هر چیزی ممکنه ظهور و بروز پیدا بکنن. برخی از نشانه‌ها هشدارند واقعا به معنای واقعی کلمه، به خصوص زمانی که دچار درگیری‌های درونی، گفتگوهای شدید درونی میشین. اینجور مواقع نشانه‌ها اتفاقا میان. تنها چیزی که مانع میشه مردم این نشانه‌ها رو نادیده بگیرن در واقع قدرت ایگوست بچه‌ها. حالا ما میگیم درگیری‌های تونان موجب هوشیار نبودن به نشانه‌هاست، باز هم همینه. چرا؟ چون درگیری تونال هم ریشه در ایگو داره دیگه. اگر ما احساس اهمیت نکنیم، از اعمالمون مهم نیستن. لذا چیز مهمی در این کیهان نخواهیم یافت که بابتش درگیری بکشیم. دقت می‌کنیم. اتفاقا در اوقاتی که ما درگیر هستیم، روح پشت سر هم آلارم میده، پشت سر هم نشانه‌هاش رو فرو میفرسته، پشت همو. ولی خب مردم عادی که دیگه اونقدر درگیرن که اصلا قبول ندارن چنین نشانه‌هایی اصلا هست. ولی برعکس سالکی که خودش رو کوک نگه می‌داره دائما به نشانه‌ها هوشیاره دیگه. همین هوشیار بودن نوعی ارتعاشش رو بالا نگه می‌داره تو مسیر هوش. خیلی عجیبه. یعنی دو طرفه است این رابطه. بنابراین در واقع غلبه بر نفس به نوعی موجب فاصله گرفتن از ذهن میشه و هوشیار شدن به وقایعی که در جهان حاضر در حال وقوع هستن. این فاصله از ذهن شعار یاد چی بندازه؟ باید یاد غلبه بر تسلط بیگانه بندازه دیگه. گفتیم دیگه ذهن ابزار بیگانه است. هرچی شما فاصلت از ذهن بیشتر باشه، گفتگوی درونی کمتر، بیشتر هوش و حواست به تونالته، به محیط پیرامونته. گوشم داره زنگ میزنه، نشانه ایست. حالا جنگجویان شمن قبل از تصمیم گیری بچه‌ها به دنبال نشانه های روح میگردن. حالا ارتباط بدیم با قضیه کلمه و روح و اون بحثایی که جلسه پیش داشتیم و نشانه هایی که روح بر ما میفرسته. آقا ما چه شکلی حالا متمرکز شیم؟ فعال دیگه. خود روح بچه‌ها یکی از بهترین مشاورانی هستش که در دسترس سالکه. مشورت با روح به غیر از اون مرگی که خدمتون گفتیم دم دست‌ترین چیزی هستش که باز سالک میتونه بهش مراجعه بکنه.
اگه حواسمون جمع باشه، ساحرا میگن که بچه‌ها ما نشانه ها رو همه جا میتونیم پیدا کنیم. حتی نیاز نیست شما به طبیعت هم سفر بکنید. در محیط پیرامونت فقط کافیه به هوش باشی. همین نکته یعنی چی؟ یعنی گفتگویی در اون تو خاموش کنی، یعنی از ذهن فاصله بگیری. یه لحظه بیای اصلا از گوشات استفاده کنی، چشماتو ببندی یا چشماتو باز کنی گوشاتو بگی، حواست رو بالا پایین کنی، دقت میکنی. همینها ارتعاش رو پایین بالا میکنه و نظر روح رو جلب میکنه. باور کنید اینا اعمال اقتدارن دیگه، چون شما عامدانه داری انجام میدی. وقتی که عامدانه یک عمل رو انجام میدی با اراده خودت، ما گفتیم دیگه هر عملی قصد رو درگیر میکنه. حالا شما با ارادت عمل میکنی، ارادت رو به قصد متصل میکنی، در واقع داری ارتعاش کاربرد انرژیت رو پایین بالا میکنی. این توجه روح رو جلب میکنه. نمونهش باز خدمتتون گفتم چرخش چشم‌ها در خلاف جهت عقربه‌های ساعت و امثال اینها. اما اقسام این اعمال اقتدار رو میتونید داشته باشید. خلاصه اگه حواس جمع باشی میتونیم پیدا کنیم نشانه ها به هر ترتیبی خودشون رو آشکار میکنن. ما گفتیم دیگه پیش از تصمیم گیری در واقع اندیشه میکنیم، جوانب رو میسنجیم، از مشاوران کمک میگیریم، اما لحظه تصمیم گیری فقط باید به اون احساسمون اهمیت بدیم. در اون لحظه در واقع اون احساسی که از درون نشأت میگیره، یعنی شما از روح درخواست نشانه میکنی، خب یه اتفاقی در محیط پیرامونت میفته. نکته که وجود داره اینه تو باید متمرکز شی به احساسی که درون کالبد انرژیت رخ میده در لحظه وقوع اون نشانه که درخواستش کردی. اگر اتفاقی یا رخدادی منجر به تردید شما بشه، باعث تردید شما بشه، یا اینکه اطمینانت رو در باب اون تصمیمی که درگیرش هستی میخوای بس کنی انجامش بدی به نوعی ازت بگیره، از دستش بدی، باید باز هم صبر کنی. چند لحظه رو دوباره برای جستجوی نشانه ها عقب نشینی کنی. مثلا تعجیل که نباید کنه تا نشانه ای بیاد دلت رو قرص بکنه. اون احساس درونیه، هیچ وقت شخصی هم نیست، خودش میاد. حالا من بارها وقتی که به طبیعت رجوع کردم پرواز پرندگان رو دیدم، یه چنین احساساتی بهم دست داده. پرواز پرنده مثلا کلاغ بوده که باعث ایجاد استرس در من شده. متوجه شدم که باید صرف نظر کنم از اون تصمیمم. و گاهی اوقات لک‌های سفید رو دیدم که جهت‌های خاصی رو پرواز میکنن و احساس خیلی لطیف و ظریفی رو در من ایجاد میکنه. اینجا نشون میده که اون تصمیمم در واقع انتخاب درستیه، در مسیر هوشمه. دقت میکنید. باز میگم کلی نمیشه گفت به نسبت اون ناحیه جغرافیایی که داری، پرندگان بومی و حتی حشراتی که در اون ناحیه تونال شما زندگی میکنن، اینا فرق دارن، نشانه هاشون، تعابیرشون فرق داره. توی مکزیک هم پرندگان بومی هست، اونها هم نشانه های خاص خودشون رو دارن. اونجا مثلا پرنده تحت عنوان وحشک داریم، اسم محلیه. این پرنده نماد آزادیه. مثلا عقاب نداریم اینجا، ولی پرندگان شکاری مثل همین وحشک و یا مثلا شاهین گاه‌گداری میاد. اینها پرندگان خاصی هستن که نشانه های خیلی غیر شخصی دارن. و باز نمیشه کلی گفتم بگم شما هر وقت مثلا کلاغ دیدید مثلا زلزله میاد یا چه میدونم هرچی. متاسفانه نمیشه گفت. اینو شما با آزمون و خطا میفهمی. چطور من اینا رو فهمیدم؟ و مهم نکته کلیدی اون احساس درونی هستش که در لحظه وقوع نشانه بر شما متبادر میشه. اوکی؟ بنابراین به خصوص اوقاتی که دچار تردید هستید باید محیط پیرامونتون رو جستجو بکنید، صبر داشته باشید و درخواست نشانه کنید از روح. واقعا درخواستتون رو بگید، بلند بگید. دوباره محیط رو بررسی کنید، هوشیاریتون رو حفظ کنید، برداشت هاتون رو بررسی کنید. اگر احساس خوبی از مسیر پیش رو بهتون القا شد، خب این خودش باز میشه یک نشانه، دلتون رو قرص‌تر میکنه. اون احساس باید از دلتون در بیاد دیگه. اما برعکس اگر دلهره، اضطراب، رنجش، عدم رضایت، انزجار و اما اقسام این احساسات منفی در شما به وجود اومد، بدونید که اون مسیر مقابلتون هوش نداره. باید به قاطع‌ترین نحو ممکن از اون مسیر احتراز بکنید. و جالب اینجاست که موارد تردیدی هم که خدمتتون باز عرض کردم گاهی اوقات هست این تردید ادامه پیدا میکنه. مثل چی؟ مثل دون خوان وقتی که میخواست کارلوس رو حک بزنه، خب اولین نشانه هاش خیلی گمراه کننده بودن دیگه. نه تنها برای او، برای نوال الیاس هم همینطور.
در دوره مدرن ممکنه روح خیلی ما رو اذیت بکنه. حالا من نمیدونم فازش چیه، ولی بعضی از اوقات نشانه ها خیلی پیچیدن که راحت بتونیم تفسیرشون کنیم، بفهمیم. به خصوص اوقاتی که میگم گفتگوی درونیمون که زیاد میشه دیگه اصلا نمیدونیم چی هست، چی درسته، چی غلطه. همونطور که قبلا اشاره کردیم در موارد تردید که به هیچ نحوی نتونستید نتیجه بگیرید، از تبصره دونخوان استفاده کنید. مسیری که بی عیب و نقصه، مسیری که تخلیه انرژی درش کمتره. این رو پس مد نظر داشته باشید. بنابراین بچه‌ها برای تفسیر نشانه ها باید به نوع نشانه و نوع احساسی که موقع رؤیت نشانه در دل سالک پدید میاد متمرکز بشیم. اوکی؟ حالا هر چیزی که توجه تو جلب میکنه متمرکز شو بهش. جهت باد، ابری شدن و باز شدن آسمون، پرواز حشرات، پرنده، هر چی که هست. اصلا حتی چه میدونم، مثلا تو اتاق نشستی یه وسیله به زمین میخوره، یا اصلا چیزی که نباید اتفاق بیفته میفته بدون هیچ دلیلی، پرده تکون میخوره، یه مورچه از رو دستت رد میشه، عنکبوت میپره، چه میدونم، هر چی. همه اینها رو شما فقط کافیه که اون هوشیاریت رو معطوف بکنی بهش، حواست رو جمع بکنی و سایر مواردی که دیگه وجود داره. بنابراین نکته مهم لحظه متمرکز شدن دقت سالک بر رویداد مورد نظره در لحظه پدیدار شدن نشانه. وقتی که سالک درخواست نشانه کرد دیگه باید آماده باشی، شیشتانگ حواسش. بعضیا حالا ما پیشنهاد میکنیم چون گیج میشن، میگیم که آقا جان از روش‌های مدرن استفاده کن، یه قلم کاغذ بردار، هر چی که میبینی بنویس، چون میخوای بفهمی دیگه، میخوای قلق رو بفهمی. اوایل که ما نمیدونیم، استاد نیستیم که، ناوالم که نداریم اینجا، با آزمون و خطا موارد رو یادداشت کن، بعد یه تصمیمی خلاصه میگیری، یه مسیری رو پیش میگیری، میری جلو. بعد از یه ماه میای میسنجی، من اون موقع درخواست نشانه کرده بودم، این اتفاق افتاد، من کدوم مسیر رو باید میرفتم. بر خودت بسنج و ارزیابی کن. به مرور یه حالا تایمی رو اختصاص بدی به قضیه تفسیر نشانه های روح، قلقش دستتون میاد. چیز خیلی خیلی سختی نیست. یه امتیاز خیلی قدرتمندی که داره اینه که باعث سازماندهی تونال درونیتون میشه. خیلی چیز عجیبیه، تا این رو تجربه نکنید متوجه منظورم نمیشید. حالا میگم باز در موردش، چون نمیخوام ویدیو طولانی بشه، مابقی مبحث نشانه های روح رو موکول میکنم به ویدیوهای بعدی. خیلی ممنون که همراهمون هستیم. لطفاً بچه‌ها ویدیوهای مربوط به مبانی نابالیسم رو حتما تماشا بکنید. خیلی‌ها هستن میگن چیزی حالیمون نمیشه. حتما باید مبانی نابالیسم رو پاس بکنید تا متوجه چارچوب قضیه بشید. همینطور ما رو میتونید توی شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و تلگرام که آدرسشون توی دیسکریپشن همین ویدیو هست مراجعه کنید و از محتواهای جانبی هم بهره مند شید.